سلام دوستان عزیز. خیلی پیرایده هستن، شیشتاشون سیمش پاره میشه از بالا برای تعویض سیمش. آموزش بدیم برای تعویض سیم بالا پیرایده 10 مدل سیم بالا بر در 7 8 مدل بالا بر هستن، مدل مختلف زیاده برای تعویض سیمشون. ولی این مدلی که رایج تره که فابریکی تقریبا رو شرکت کارخانه خودش میذاره، از این مدل بیشتر این بالا بر مدل کارخانه از این مدله. حالا سیمش با هم عوض می‌کنیم که چند تا قلقای ریز به قلقاشو بهتون میگم چجوریه تعویض سیمش. این سیم فابریک جا میزنیم اینجا. اکثرا این سیمگیر رو میشکنه، خیلی عوض میکنه این پلاستیک، ولی وقتی فابریک باشه لقی نداشته باشه براتون احتیاج به عوض کردن نداره براتون، ولی خیلی عوض میکنه چون اونم بازم عوض کنه میشه کار که، ولی پلاستیک باز دوباره فشارش میاد میشکنه. یه حالا یه موجود نصب میکنیم که دیگه هم با فابریک خودش هم اگه نو هم بندازی این کار روش سوار کنیم و انجام بدین عمرش بیشتر میشه نسبت اینا. این فشاری که روش بیا شیشه صفر بشه درجه میزنه براتون پلاستیک بیرون میشکنه. یه واشه فنری میگیریم، لای واشه فنری باز میکنیمش، جفت سیما رو با هم یکی میکنید شما. دیگه این سیم در نمی شکستن که بشه فرق داشته نه در میره نه گیر داره، راحت میتونیم این سیم کار بزنیم. تا اینجا تمومه. الان میریم اینجا رو جمع کردن چرخنده. فنر رو جا میزنیم. این سیم بلند همیشه بغل موتور بسته میشه، سیم کوتاه از بالا میاد. چرخنده‌اش هم سالم. این تست میکنه شما از سیمی که میخوان از من جمع کنین شیار سیم معلومه. شما سیم وقتی سیم چرخنده اینجا صاف نگهدارین، این چرخنده معلومه شیار سیم کدوم سیم میخوان جمع بشه براتون. شروع به جمع کردن سیم میکنین، فرقی نمیکنه اصلا کدوم در سمت بچرخونین، از پایین بالا دو سه فرق نمیکنه. این کامل با شما پرش کنین چرخنده رو. این سیم جمع کنید کامل پر بشه. این کامل صاف پر میشه براتون. بیان اینجا پر شد،